حالا عزیزکم بیا. شما چطور شده بود مامان بزرگ؟ منو ببخش دخترم، من نتونستم برات مادر بشم. عمه شما چی دارین میگین؟ وصیت دارم میکنم دخترم، بچه تو خودت بزرگ کن. به جز مادر هیچکی نمیتونه بزرگش کنه. مامان بزرگ. وای مامان، اون خودش بچه‌شو بزرگ میکنه، کار کس دیگه ای نیست. حرف منو شنیدی نه؟ حرفای من همیشه یادت باشه عزیزم. باشه مامان، شما حواستون به خودتون باشه، یه ذره آروم باشین. چی دارین میگین؟ مامان شما چطور شده؟ تو نفیس صدا بزن، بهش بگو که فوراً بیاد.